إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. عجیب است جاد، عشیر، شما این همه سر و صدا را دیشب نشنیدید؟ نه، ما دیشب خواب بودیم، متوجه چیزی نشدیم. من یک لحظه بیدار شدم ولی چیزی نشنیدم. دیشب از سر و صدای پدرتان بیدار شدم، خواب میدید. بیدارش که کردم گفت در خواب 10 گرگ را دیده که به کودک هم قد و اندازه یوسف حمله کردند و او را در گودالی انداختند. نیمه شب بیدار شده بود و یوسف را نوازش میکرد و او را میبوسید. پدر اون کودک را نشناخته؟ میگفت چهرهش را ندیده، اما معلوم است که یوسف بوده، وگرنه بیدار که شد دست بر سرش نمیکشید و او را ناز و نوازش نمیکرد. اگر اون کودک یوسف بوده، حتما اون گرگا هم ما برادران بوده ایم. خیلی خنده دار است که پدرتان شما را چون گرگ ببیند؟ یعقوب می گفت در خواب دیده که 10 گرگ به کودکی که شبیه یوسف بوده حمله کردند و او را در شکاف زمین سرنگون نمودند. این که خواب بدی نیست. تو را چه شده بلهه؟ یعقوب فرزندان ما را چون گرگ دیده. تو این خواب را خوب می دانی؟ گرگ هایی که یوسف را می درند گرگ های بدی نیستند. خود بچه ها باید کار بکنید. خود بچه ها. موضوع چیست؟ گمان میکنم که بدانم. او حتی شبها هم به فکر یوسف است. در خواب هم یوسف میبیند. هر کجا میرود او را با خود میبرد.
میخوابد با خود میخواباند. بیهوده جنجال مکن یهودا. ما که هنوز نمیدانیم دقیقا پدر چه خواب دیده. در ثانی یوسف مثل ما جا و مکان و مادر ندارد. پس پدر مجبور است او را هر شب با خود اینجا و آنجا ببرد. ما دقیقا میدانیم پدر چه خواب دیده. او در خواب ما را شبیه گرگ مشاهده کرده است. گرگ هایی که یوسف را میدارند. سلام بدم. شما نباید هر که هرچه گفت بپذیرید و بر سر آن جنجال بپا کنید. مادرم میگوید شما ما را در خواب به شکل گرگ دیده اید که به یوسف حمله کرده ایم و... اینطور نیست. من فقط در خواب دیدم که چند گرگ به کودکی حمله میکرده. نه آن گرگ ها شبیه شما بودند و نه آن کودک شبیه یوسف. چون من اصلا چهره آن کودک را در خواب ندیدم. ده گرگ معلوم است که ما ده تنه. من تعداد گرگ ها را در خواب شمارش نکردم. شما از کجا فهمیدید ده گرگ بودند؟ من همه شما را دوست دارم. از زحمات شما همیشه سپاسگزار بوده و قدردانی کردم. اما نمیتوانم یهودا را که اینک جوانی برومنده است همچون کودکی بر زانو نشانده و او را نوازش کنم. میتوانم آن زمان که شما کودک بودید همچون کودکان به شما محبت کردم، بر روی زانوی خود نشاندم، در کنار خود خواباندم. شما آن زمان هم محبت پدر را دیدید هم محبت مادر. یوسف و برادرش هرچه محبت ببینند باز هم به پای شما نمیرسند. از شما که اینک جوان برومندی هستین انتظار نداشتم که خود را با کودک مقایسه کنید. جاد، اشیر، از مادرتان سوال کنید که دیشب چگونه شما را ناز و نوازش میکردم. آری، من دیشب بیدار بودم، دیدم که رو انداز من و جاد را انداختید و دست بر سرمان کشیدید. پیشتر هم به شما گفتم گفتار و افکار شما نشانه حسادت است. این افکار شیطانی است. اجازه ندهید نمامان و بدخواهان آتش حسادت را در وجود شما شعله برگردانند. پدر، ما دوست داریم با یوسف بازی کنیم، شما چرا اجازه نمیدهید؟ من اصلا مانعی نمیبینم. او برادر شماست، چرا نمیتوانید با او بازی کنید؟ اطمینان دارم که او هم از بازی با شما لذت خواهد برد. پس ما همکنون میتوانیم با یوسف بازی کنیم؟ چرا معطلید، عجله کنید. شما نمیخواهید گوسفندان را به صحرا ببرید؟ ما رو ببخشید پدر. به به به، چه جوانان برومند و مهربانی. خسته نباشی، چه میکنی؟
برای غذای ظهرمان شیر گرم میکنیم. نوش جانتان. ببینم میهمان ناخوانده نمیخواهی؟ شما که هستید؟ اینجا چه میکنید؟ با ازمان یعنی روستایی مجاور است. کارم شبانی نیست. گردگاهی گوزفندانم را به صحرا میآورم. شما رو چه شده؟ مثل اینکه از وجود من در اینجا خوشحال نیستید. باید باشین؟ حق با شماست. دیدن هنگه کلنی به کسی رو خوشحال نمی کنن. اما حقیقت این است که من به خاطر شما به این سو آمدم. دیدار شما به شدت موجب استعجاب من شد. شما ما رو می شناسید؟ آری، همه اهالی اطراف فرزندان یعقوب پیامبر را می شناسن. پس چرا از دیدار ما تعجب کردی؟ چون دیشب شما را در خواب دیدم. باورتان می شود؟ دیشب شما را در خواب دیدم، امروز در بیداری. این عجب نیست. دوست دارین بشنویم؟ برای من تعریف کن. راستش را بخواهید خواب عجیب و غریبی بود. از آن سر در نیاوردم. خواب دیدم شما 10 برادرید و کودکی را بر روی تختی روان حمل می کنید. گویی همه شما برده او و او ارباب شما بود. گاه می دیدم که همان کودک بر عرابه‌ای سوار است و شما 10 تن چون 10 اسب عرابه را حمل می کردید. گاه می دیدم که او بر کرسی نشسته و شما 10 تن را به زنجیر کشیده است و شما برای او شبانی و مزرعه داری می کنید. مثل اینکه با تعریف خوابم شما رو ناراحت کردم. ولی خواب چیز مهمی نیست. به حال بها ندهید. بهتر است بروم. عجب قیافه کری و زشتی داشت. آری پس شبان کو؟ به این سرعت که نمیتواند از اینجا درسته باشد. یعنی غیب شد؟ نمیدانم. شاید به زمین فرو رفت. نمیدانم که او که بود، ولی حرفایش مرا به فکر فرو برد. خواب او شبیه خوابهای یوسف بود. سلام پدر. سلام پدر. سلام عزیزانم. سلام پدر. سلام عزیزانم. سلام پدر. خسته نباشید. سلام پدر. خسته نباشید. درود بر نبی خدا. درود خداوند بر تو فرزند. چه شده؟ گویا نزاع کرده ای؟ آری، با فرزندان شما. چرا؟ آنها مزرعه ما را تخریب کرده در آن گوسفند چرانیدند. به آنها اعتراض کردم، مرا به باد کتک گرفتند. یهودا، شمون، لوی، بیایید. چرا گذاشتید احشام مزرعه این جوان را تخریب کنند؟ مانع گوسفندان که نمیتوان شد پدر. حالا مگر چه اتفاقی افتاده؟ چرا او را کتک زدید؟ میتوانی آنها را قصاص کنی؟ یا نبی الله، من از آنها گذشتم. ولی بگویید پس از این گوسفندان خود را برای چرا به مزرعه ما نیاورند؟ میگویند ما صاحب کنعانیم، هر کاری بخواهیم میکنیم و هر کجا بخواهیم میچرانیم. چه کسی این حق را به شما داده است که در مزرعه مردم گوسفند بچرانید؟ چه کسی به شما گفته است که صاحبان کنعان ما هستیم؟ پسرم، من از تو پوزش میخواهم. قول میدهم که دیگر احشام ما به مزرعه شما آسیب نرساند. من خسارت مزرعه شما را خواهم پرداخت.
ما اشتباه کردیم. پوزش میطلبیم پدر. در کنعان هر کسی مالک و صاحب املاک خیش است. صاحبان اصلی کنعان فلسطینیان هستند، نه ما. پس ما اهل کجا هستیم پدر؟ پدر بزرگ من و جد شما ابراهیم خلیل الرحمن که مقبره او در مکفیله قرار دارد، از اهالی او در سومر و کلده در جنوب بین النهرین بود، یعنی نزدیک زادگاه شما فدان. پیش از اینان فلسطینیان در اینجا زندگی میکردن. اجداد این جوان که فلسطینی است صدها سال پیش از ما در کنعان زندگی میکردن. البته پس از 100 سال اکنون همه ما عبرانی و کنعانی اهالی کنعان محسوب میشویم. همین شما باید با یکدیگر دوست باشید. یوسف، یوسف پسرم، بیدار شو، بیدار شو. سلام پدر. سلام عزیز پدر. گویا خواب می دیدی نه؟ آری، خوابی عجیب. از آنها که گفتی برای کسی نگویم. حتی برای پدرت؟ در کنار گوشفندان نشسته بودم. اذ قال یوسف لأبیه یا ابت انی رأیت احد عشر کوکبا و الشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین. این گونه بود که یوسف به پدرش گفت: پدرجان، من در خواب دیدم 11 ستاره و خورشید و ماه را دیدم که به من سجده می کنند. تماشای ستاره ها و ما و خورشید بودم که بیدارم کردید.
حدس تو درست بوده پسرم. این خواب را برای احدی نباید بگویی، مخصوصا برادرانت. نادانند و غرور جوانی آنها را به حسادت وامی دارد. به خواهر و نامادری هایت نیز نگو، آنها همه را با خبر خواهند کرد. خورشیدی که قرار است روزی به تو سجده کند، همینک در مقابل تو زانو زده است و ماه و 11 ستاره نیز روزی در برابر تو به سجده خواهد افتاد. تو روزی بزرگ خواهی شد، هم به مقام مرتبت و هم به جایگاه معنویت. آن روز پدر و مادر و همه برادرانت در برابر تو سجده خواهند کرد، ولی تا آن روز از گفتن خوابت به شدت اعراض کن، مخصوصا برای برادرانت. ممکن است به تو حسادت کنند و برایت دسیسه کنند. دسیسه؟ آنم از طرف برادرانم، فرزندان فرستاده خدا. از قدرت شیطان غافل نشو فرزند. شیطان برای انسانها دشمنی است آشکار و فریبشان میدهد، حتی اگر فرزندان انبیا باشند. خداوند تو را برای خود برگزیده است و علم تعبیل خواب را به تو ارزانی خواهد داشت و نعمتهایش را بر تو و خاندان یعقوب تمام خواهد کرد، همان گونه که بر پدرانت اسحاق و ابراهیم اتمام نعمت کرده و به آنان جایگاه امامت و ولایت عنایت فرموده. خداوند روحت را شاد گرداند. فرزندانت را آوردم، میبینی؟ هر دو سلامت و شادابند. مادر، عمه فائقه نیز ما را ترک کرد. از آن روز دوری تو را بیشتر احساس میکنم. میدانم که هیچ کس جای تو را برای یوسف و بنیامین نمیگیرد، اما من و لیا تمام سعی خود را می‌کنیم که این دو غم بی‌مادری را کمتر احساس کنند. پدر، خوابم را برای مادر تعریف کنم. مژده‌ای برایت دارم راهی. فرزندمان در آینده به مقام نبوت خواهد رسید. این را از خوابی که دیشب دیده بود فهمیدم. مادر، خاله لیا و پدر خیلی به من و یوسف محبت میکنن، نگران ما نباش. آسوده بخواب راهید، آسوده بخواب. نمیگذارم غم بیمادری فرزند من را آزار دهد.
سلام پدر. سلام دخترم، خسته نباشی. بنج. من برایت گندم بیاورم. پدر شما را کجا برده بود؟ به زیارت مزار مادرم راحیل رفته بودیم. با من چه کار داشتی؟ دیشب یعقوب جانشین خود را تعیین کرد. گفتم شاید شما هم مشتاق دانستن باشید. خب خیالتان راحت، از فرزندان من و شما نیست. یوسف فرزند راحیل. واضح تر سخن بگو، موضوع چیست؟ من از جایی بیدار شدم که به یوسف میگفت خوابت را برای برادرانت نگو، تو فرستاده خدا و وارث اسحاق ابراهیم هستی. و از همه شنیدنی تر این که میگفت تو سرور و بزرگتر برادرانت خواهی شد و آنها به تو سجده خواهند کرد. و خود در برابر یوسف زانو زده بود و او را میبوسید. اگرچه دوست داشتم جانشین یعقوب از فرزندان من باشد، اما اگر نبی خدا این گونه میخواهد من نیز تسلیم هستم. یعنی تو میتوانی سروری یوسف بر فرزندانت را تحمل کنی؟ چاره ای نیست. اگر تصمیم یعقوب این است میپذیرم. شما هم بهتر است همین کار را بکنید. ولی من این مطلب را نمیتوانم. من هم گمان میکنم باید اطاعت کنیم. بانولیا حتما درست میگویند. ما باید از فرامین رسول خدا اطاعت کنیم. امیدوارم برادران یوسف این انتخاب را بپذیرند. تو چقدر ساده ای؟ همه چیز را که نباید به لیا گفت. بنشین، باید کاری کرد. خواب سروری بر شما را، مطمئن باشید. این که کاری ندارم، از یوسف میپرسیم. فکر میکنید اگر خواب دیده باشد میگوید؟ آری یوسف دروغگو نیست. اگر دیده باشد میگوید. برویم. یوسف. بله برادر. تو میدانی که ما برادر خوب و مهربانمان یوسف را دوست داریم. من هم شما را دوست دارم. راستی یهودا، من کی مثل شما بزرگ میشوم؟ تو بزرگ هستی و از بزرگی و جایگاه والای خود نزد پروردگار به خوبی با خبری. منظور شما کدام جایگاه هست؟
همون که دیشب در عالم رویا نشانت دادن؟ خواب را به یاد داری؟ خوابی که خودت دیدی؟ ما وقتی فهمیدیم تو خوابی دیده ای که نشانگر رفعت درجه و مقام توست، خیلی خوشحال شدیم. پدر به شما گفت که من خواب دیدم؟ آخر من به جز او به کسی نگفتم. نه پدر که نگفت، من خودم شنیدم. نیمه شب که به حیات آمده بودم متوجه شدم که پدر به تو میگفت خواب خود را به کسی نگو. گفت که تو در آینده جایگاهی والا خواهی یافت. خب خوابت را برای ما خواهی گفت؟ پس این را هم شنیدید که پدر گفت خواب خود را با کسی نگویم. چه اشکالی دارد؟ برادران تو میخواهند در شادی تو شریک شوند. میدانم که مرا دوست دارید و شاید گفتن خواب برای شما اشکالی نداشته باشد، اما از فرمان پدر نمیتوانم سرپیچی کنم. به پدر خواهم گفت که تو قصد زدن یوسف را داشتی. بس کن دینه، یهودا که قصد زدن نداره، فقط از دست یوسف کمی خشمگی است. یهودا چرا ناراحت شد؟ مگر تو به او چه گفتی؟ چیزی را که او میخواست نگفتم. خوابم را. آنها از کجا میدانستن که من خواب دیدم؟ جز پدر کسی نمیدانن. به پدر خواهم گفت که یهودا میخواست تو را بزنن. نه نگو. چرا؟ من برادرانم را دوست دارم، نمیخواهم پدر از آنها رنجیده شود. راستی دینه، چرا یهودا من را دوست ندارد؟ در حالی که پدر میگفت برادران باید یکدیگر را دوست بدارن و به همدیگر احترام بگذارن. بله، زلفا، لیا، بیایید گندم آوردم. سلام پدر. سلام دختر. سلام. خسته نباشی. بچ. خسته نباشی. بله، دستاست را آماده کن که آرد برای خمیر نداریم. اولین گونی و گنده به امسال به زحمت کاهدانه را از یکدیگر جدا کردم. بیا بسرم. پدر، برادران همه میدانند که من خواب دیدم. از کجا فهمیدند؟ نمیدانم. آنها از خواب من پرسیدن، وقتی پاسخ نگفتم بر من پرخاش کردن. بله بله. بله یا نبیرد. تا کنون چندین بار شاهد نمامی ها و آتش افروزی های تو بودم، ولی سکوت کردم به این امید که دست برداری و خود را اصلاح کنی. اما ظاهراً مثل این که تو تصمیم گرفته ای تا برادران را به جان یکدیگر نینداخته ای آرام نگیری. من نمیدانم نبی خدا از چه سخن میگویند. من بیگناهم. من دیشب در جوار سرای تو بودم، یوسف آنجا خواب دید و همانجا برای من تعریف کرد. به غیر از من و یوسف احدی از این ماجرا با خبر نبوده. جز تو چه کسی میتواند این خواب و تعبیر آن را شنیده باشد؟ ولی من سوگند میخورم که دیشب دروغ میگویی. دروغ میگویی. من دیشب متوجه صدای درون اتاق تو شدم، خود را به آنجا رساندم، ولی چون تو و فرزندانت را خفته دیدم به شنیده های خود اعتنا نکردم، در حالی که درست شنیده بودم. تا کنون چندین بار زلفا را فریفته و به نمامی واداشته ای، یهودا و برادرانش را بر ضد یوسف برانگیخته ای، فرزندانت را به سوی کینه با یوسف سوق داده ای، اما من سکوت کردم. اگر یک بار دیگر خطاهای گذشته خود را تکرار کنی، فرزندانم را میگیرم و تو را به دیار خود به فدان در بابل میفرستم. شنیدی چه گفتم؟ نه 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 نه،
با نبی خدا عهد میکنم که از این پس هیچگاه ایشان را به خشم نیاورم و همیشه از فرامینشان اطاعت کنم. مرا ببخشید، من کنیز شما هستم، من جز شما کسی رو ندارم. مرا همینجا دفن کنید، اما از فرستادن به فدان سخن نگویید. نه تردیدی نیست که خورشید پدرمان، ماه مادرمان و 11 ستاره هم که معلوم است. پدر آنقدر به این کودک ناچیز بی مادر پر و بال داده که در عالم رویا خود را معبود و ما را ساجدین خود میبیند. نه فقط ما، بلکه حتی پدر و مادر خود را نیز در حال سجده خود میبیند. امروز کسی از اینجا بیرون نمیرود تا تکلیف یوسف و ما روشن شود. من همه فرزندانم را دوست دارم، اما علاقه من به یوسف به خاطر عنایت خداوند به یوسف است. امیدوارم فرزندانم این علاقه را درک کنند و همیشه با یوسف بر سر مهر باشند و عداوت نکنند. او به راستی چنین گمان میکند که بر ما و پدر مادر من برتری دارد و روزی بر ما سروری خواهد کرد. برای یوسف توهم پیش آمده. همه این خیال پردازی‌ها در نتیجه توجه زیاد پدر به او و محبت‌های بیش از حد مادر است. من نمی‌دانم چرا پدر یوسف را از همه ما بیشتر دوست می‌دارد. مگر من و شما از او چه کم داریم؟ تمام زحمات اداره امور خانواده به دوش ماست. جمع‌آوری محصول کشت آن به عهده ماست. شبانی گوسفندان و نجاتشان از دهان گرگ به عهده ماست. آب و آذوقه و نگهداری گوسفندان، تمیزی آغل‌ها و جمع‌آوری فضولات آنها همه به عهده ماست. آن وقت همه ی مهر و محبت پدر و مادرمان و سابق بر این هم عنایت و توجه عمه فائقه همه برای یوسف است. برای این کودک ضعیف و بیمقداری که حتی از پاک کردن آب بینی خود هم عاجز است، جلب و نظر و محبت پدر کم بود؟ به تازگی عوض برتری و سروری بر ما را هم در رویاهای خویش میپرورد. من پدر را در گمراهی آشکار میبینم. همه ی این خطا از ناحیه اوست، ولی من سکوت نمی کنم و سروری فرزند راحیل را نخواهم پذیرفت. ما هم نمی پذیریم، اما چاره معقول چیست؟ شاید شما جسارت گفتن نداشته باشید، اما من می گویم یوسف باید کشته شود. کلمات خطرناک است، این گونه راحت به زبان نیاورید. چرا نباید گفت؟ بدین ترتیب هم پدر را به خاطر تبعیض در رفتار مجازات کرده ایم، هم فرزند راهی آرزوی سروری بر ما را به گور خواهد برد. اگر چه من جسارت یهودا را ندارم، ولی به نظر من هم تنها راه همین است. چگونه میتوان تحمل کرد؟ از زمانی که یوسف چشم به جهان گشته همه این نظرها رو به سوی خود جلب کرده و همه این محبت‌ها رو به خود اختصاص داده است. من که صبرم تمام شده. تا کی میتوان تأمل کرد و در برابر پدر مادرمان چیزی به اون نگفت؟ مراقب باشید، قتل برادر و نافرمانی پدر گناه عظیمی است که قطعاً عذاب جهنم را به دنبال خواهد داشت. من برای آن همراهی دارم. توبه، چند روزی که از کشتن یوسف گذشت از خداوند طلب بخشش می‌کنیم. خداوند هم که بزرگ با گذشت است ما را خواهد داشت. همان گونه که همه گناهکارا فکر می‌کنند، گناهی می‌کنیم، خطایی مرتکب می‌شویم و بعد توبه می‌کنیم. مگر جز این است؟ بعد از کشتن یوسف و جلب محبت پدر توبه کرده خود را اصلاح می‌کنی؟ اگر خداوند توفیق توبه را از ما سلب کرد چه؟ همیشه امکان توبه برای خطاکار میسر نیست و اگر توفیق توبه نیابیم تا به ابد نفرین شده و ملعون خواهیم ماند و این نه این در خاطر آیندگان باقی خواهد ماند که دست جمعی از پیامبرزادگان به خون برادرشان آغشته شد. من حرفای لاوی را قبول دارم،
اما بیفایده است، مگر اینکه لاوی راهی بهتر از یهودا برای حل مشکل یوسف ارائه کند. مخالفت ساز کردن و نقش پرهیزگاران را بازی کردن مشکل نیست. اگر میتوانی راهی ارائه کن. مگر مقصود ما جلب نظر و محبت پدر نیست؟ خب معلوم است هدف ما جلب نظر پدر است. همین. بسیار خوب، کاری کنید که چشم پدر به یوسف نیفتد، او را از پدر دور کنید. چندی که گذشت یوسف را فراموش کرده و نظرش به سوی شما جلب خواهد شد. این هم که ممکن نیست، چون پدر یوسف را لحظه از خود دور نمی کند. خب بیایید درباره این فکری بکنیم. ابتدا بپذیریم که کشتن یوسف راه چاره نیست، بعد برای دور کردن یوسف از پدر راهی پیدا خواهد شد. خب بروید. او هفته یک روز در مکفیله خلوت می کند، بهتر نیست مزاحم عبادت او نشویم؟ در هنگام عبادت به کار دیگری نمی پردازد. از قضا و اینک در مکفیله تنهاست، بهترین فرصت همین امروز است که با خاطری آسوده و بدون مزاحم با او سخن بگوییم. بروید بروید ببینم چه می کنید. سلام پدر. سلام پدر. سلام فرزندانم. میبینیم با معبود خیش خلوت کرده ایم. آیا ما را نیز دعا میکنیم؟ برای شماها همیشه دستم به درگاه خداوند است. اینجا چه میکنید؟ میدانید که امروز به کار دیگری نمیپردازم. آمدیم اجازه بگیریم که یوسف را با خود به صحرا ببریم. چه شده؟ چرا به این فکر افتاده اید؟ دلیل خاصی ندارد. دوست داریم یوسف را با خود به صحرا برده تا هم کمی بازی و تفریح کند، هم به او رموز کاردانی و گلداری را بیاموزیم. اینک دوران کودکی و بازیگوشی یوسف است. بزرگتر که شد او هم مثل شما به صحرا خواهد آمد. قول می دهیم مواظب او باشیم. آری پدر قول می دهیم. هنوز زود است. بعدن. باید میدانستم که انجام چنین کاری در عرضه و توان شما نیست. تو که عرضه و توان داشتی خود نزد پدر میرفتی. مثلا ما پیامبرزاده ایم. من میدانستم که جز کشتن یوسف راهی نیست. بی نتیجه بودن راهی که لاوی پیشنهاد داده بود از همون ابتدا معلوم بود. پدر ایشگاه یوسف را از خود دور نمی کند. شما که نمی توانید یوسف را در حضور پدر بکشید. می توانید؟ در هر حال ابتدا باید یوسف را از پدر جدا کنید، آنگاه چاره ای برای او بیاندیشید. من راهی به نظرم می رسد. تنها کسی که میتواند پدر را متقاعد کند که یوسف را همراه ما به صحرا بفرستد خود یوسف است. او را وسوسه کنیم و از لذت گشت و گذار و بازی در صحرا برایش بگوییم. اگر او خود تقاضای همراهی ما را داشته باشد قطعاً پدر با او مخالفت نخواهد کرد. این همراهی است.
امتحان میکنه. دوست داری همیشه اینجا در خونه بمونی و با بنیامین و دینه بازی کنی؟ آری، من بازی با دینه و بنیامین رو دوست دارم. من هم دوست دارم با شما بازی کنم، اما نه اینجا. بازی و تفریح در کوه و صحرا خوب است. چرا گله رو حرکت نمیدهید؟ منتظر برادران من هستیم. شماها امروز به صحرا نمی روید؟ همکنون حرکت می کنیم. آمده ایم اجازه بگیریم امروز یوسف را هم با خود ببریم. چرا اجازه نمی دهید یوسف با ما به صحرا بیاید؟ تا هم کمی به ما کمک کند و هم کمی تفریح و بازی کند. دشت همه جایش زیبا و پر از ریاحین است. تا به حال تمش خورده ای؟ نه، چگونه است؟ بسیار خوشمزه است و من خیلی دوست دارم. تا به حال چشمه های جوشان و نهرهای روان دیده ای؟ حقیقت این است که یوسف مادر ندارد. به خواسته مادرش نگهداری از او خب دینیست به گردن من. در ثانی پدر مادران موظفند بیشتر مراقب بچه های کوچک خود باشند. مردم ما را ملامت می کنند که مگر پدرتان به شما اطمینان ندارد که یوسف را با شما همراه نمی کند؟ لاغل بگذارد امروز را با آنها باشد تا نیش و کنایه مردم فروکش کند. او طفلی بیش نیست و من به او عادت کردم. اگرچه رفتن به صحرا و کار و تلاش برای او مفید و سازنده است، اما هنوز دویدن به دنبال گله برای او زود است. ولی ما کوچکتر از یوسف بودیم که به صحرا می رفتیم. شما که تنها نرفتید. من به تدریج یوسف را نیز همچون شما به صحرا خواهم آورد و به تلاش وادار خواهم کرد. اما تنها فرستادن او اصلا سعی نیست. ما هم میتوانیم به او کار و تجربه بیاموزیم و هم به عنوان برادر بزرگتر ناصح و دلسوز او باشیم. من هم دوست دارم یوسف رشد کند، با تجربه و کاردان شود، اما او کودک است، دلبسته محبت من و دل مشغول خانه میباشد. هنوز با شما نیامده تقاضای مراجعت خواهد کرد و بهانه مرا خواهد گرفت. آنچنان او را به بازی و شادی مشغول کنیم که اصلا به یاد شما خانه هم نیفتد. چه کیفی دارد خوردن از آب چشمه و بازی در آب نهر. تمام برادران با یکدیگر بازی میکنیم و تفریح میکنیم و کشتی میگیریم. غذای ما شده داغ است و گوشت بریان. ما احساس میکنیم که پدر به ما اطمینان ندارد. من به شما اطمینان دارم، به گرگ های صحرا اطمینان ندارم. بیم آن دارم شما سرگرم بازی و مشغول کار شوید و از یوسف غافل بمانید و گرگ او را بخورد، چون در خواب دیدم که گرگ ها کودکی را دنبال می کردن. این دیگر از آن و آن آس بدار. خوب بود شما خود شاهد کشتن آن گرگ بودید. اگر گرگ یوسف را بخورد، پس ما ده جوان برومند به چه کار می آییم؟ یعنی ما آنچنان زبون و ناتوان شده ایم که نمی توانیم برادرمان را از خطر حمله گرگ حفظ کنیم. پدر، من رو با برادرانم به صحرا گردش میفرستی؟ پسرم تو هنوز کوچکی، باید با همسن سالای خودت بازی کنی. ولی پدر، من دیگه بزرگ شدم، دوست دارم با برادران بزرگتر از خودم بازی کنم. اجازه دهید با آنها به صحرا بروم. اینا چه میگویی پدر؟ یوسف خودیز مشتاق همراهی با ماست. آری پدر، اجازه دهید یوسف بابا به صحرا بیاید. خواهش میکنم پدر، خواهش میکنم اجازه دهید با برادرانم به صحرا بروم. پدر، خواهش میکنم. بسیار خوب، موافقم. درود بر تو پدر، سپاسگزاری. بسیار خوب یوسف، برویم. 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 صبر کنید،
باید یوسف را آماده کنم. باشه. بیا پسرم بیا. مراقب یوسف باشید، او چون شما تحمل سختی را نداره. نگران نباش مادر، نمیگذاریم به او سخت بگذره. از برادرانت دور نشو، از خودت مراقبت کن فرزندم. این پیراهن را هم بپوش. این که برای من خیلی بزرگ است. تو بپوش، خواهی دید که اندازه می شود. این پیراهن برای هر کسی که لیاقت پوشیدنش را داشته باشد اندازه می شود. پدر، این که اندازم شد. این پیراهن از بهشت برای پدر بزرگم ابراهیم آمده. ابراهیم خلیل الرحمن این پیراهن را به پدرم اسحاق داده، ایشان نیز به من سپردند و همینک به تو رسیده. از این پیراهن خوب محافظت کن و آن را از خودت دور نکن. همه جا تو را به سلامت خواهد داشت. اصلا آن را به کسی نشان نمیدم. خداوند تو را از همه بلاهای آسمانی و زمینی محفوظ بدارد. همه جا با برادرانت باش و هر چه گفتند گوش کن. برویم پسر. خب یوسف هم آمد. برویم. برویم. من هم تا بیرون شهر با شما میایم. بسیار خوب. برویم. نگران نباشید پدر. ما امروز با یوسف روز خوبی را خواهیم داشت. برادرانت خیفا و دلسوزتان، کاری داشتی به آنها بگو، یاریت میکنم. مراقب خودت باش پسرم. برای یوسف آب و غذای کافی گذاشتم، مبادا گرسنه بماند. حتما. لاوی، یوسف را به تو میسپارم، نگذار آسیب ببیند و به او سخت بگذرد. پدر اجباری نیست، اگر خیلی نگران هستید اجازه ندهید یوسف بیاید. نه مانعی نیست، او را ببرید، اما مراقبش باشید. من از طرف خود و برادرانم به شما اطمینان میدم که غروب یوسف را شاد و خندان نزد شما بازگردانم. برویم یوسف. برویم یوسف. گله رو حرکت دهید.